안녕하세요. 지금부터 이란의 촌솔적인 영웅 아라시 카만기르의 이야기를 페르시아어로 들려드리겠습니다. در روزگاران قدیم جنگی میان کشور توران و ایران شهر در گرفت. جنگی بسیار طولانی. سپاه توران به فرماندهی افراسیاب به درون ایران نفوذ کرده و سرانجام به طبرستان رسیدند و منوچهر پادشاه ایران را 12 سال به اسارت گرفتند. پس از سالها جنگ و رنج منوچهر و افراسیاب پیشنهاد داد که به این جنگ پایان دهند تا جان مردم و سپاهیان بیش از این تلف نشود. افراسیاب که خود را پیروز میدان میدید این پیشنهاد را پذیرفت، اما به یک شرطی که آن را برای تحقیر و تمسخر ایرانیان بیان کرد. شرط این بود که یک پهلوان ایرانی باید به هنگام طلوع تیری از فراز دماوند پرتاب کند و همانجا که تیر بر زمین می نشیند مرز ایران و توران خواهد بود. خبر این شرط در میان مردم پیچید و همه را در غم عمیقی فرو برد. آخر مگر یک تیر تا کجا می تواند پیش برود؟ در آن هنگام که امیدها رو به خاموشی می رفت، سپندارمز فرشته زمین و سرسبزی بر منوچهر ظاهر شد و به او یاد داد تا با چوب، آهن و پر عقاب کمانی مخصوص بسازد. سپس منوچهر نزد مردم آمد و از آنها خواست تا کسی برای پرتاب تیر داوطلب شود. اما هیچ کس جرأت انجام این کار را نداشت. ناگهان صدایی از میان جمعیت بلند شد. آرش، پهلوان شجاع و تنومند و تیرانداز قهار ارتش ایران، پذیرفت که این کار بزرگ را انجام دهد. منم آرش، مرا تیر است آتش پر، مرا باد است فرمانبر، ولیکن چاره را امروز زور و پهلوانی نیست. رهایی با تن پولاد و نیروی جوانی نیست. در این میدان بر این پیکان هستی سوز سامان ساز، پری از جان بباید تا فرو ننشیند از پرواز. آری، آرش سوگند یاد کرد تا جان خود را در تیر گذاشته و سپس آن را رها کند. پیراهن از تن درآورد و مقابل مردم ایستاد. زمین می‌داند این را، آسمان ها نیز، که تن بی عیب و جان پاک است. نه نیرنگی به کار من نه افسونی، نه ترسی در سرم نه در دلم باک است. بر من ردی از جراحت و بیماری نخواهید یافت، اما زمانی که تیر از کمان رها شود تنم را پاره پاره خواهید یافت. هزاران چشم گویا و لب خاموش مرا پیک امید خویش می‌داند. هزاران دست لرزان و دل پرجوش گهی می‌گیردم گه پیش می‌راند. به نیرویی که دارد زندگی در چشم و در لبخند، نقاب از چهره ترس آفرین مرگ خواهم کند. با چشم مرهم زدنی سحر فرا رسید. آرش به سمت قله کوه به راه افتاد. در سکوت و با چشمانی مملو از اشک از کوه بالا می رفت و دعا می کرد. زمین و آسمان را، باد و آتش را قسم می داد که به اندازه بزرگی و شکوه خود نگاهبان غرور آرش و عزت کشورش باشند. آفتاب طلوع کرد و آرش به قله رسید. کمان را به دست گرفت، تیر را جاساز کرد و با تمام توان برای دقایقی آن را کشید و کشید و کشید و سپس رهایش کرد و خود بیجان بر زمین افتاد. تیر آرش به پرواز درآمد و ایزد باد آن را هدایت کرد. تیر از فراز شهرها و کوهها و جنگلها گذشت. رفت و رفت و رفت و سرانجام هنگام غروب آفتاب بر درخت گردویی در کرانه رود جیهون نشست. تیر را از بلخ به طبرستان نزد افراسیاب آوردند. افراسیاب چون نشان خود را بر تیر دید تا کرانه جیهون در بلخ عقب نشینی کرد و بدین سان با فداکاری آرش ایران خاک خود را از تورانیان باز پس گرفت و مرز ایران و توران مشخص شد.